أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه. الهی انتقنی بالهدا و الهمنی التقوى. اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم و من شرور انفسنا و جنود اوهامنا و جمیع سیئاتنا و خیالاتنا. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین بارع الخلائق اجمعین و باعث الانبیاء والمرسلین و حافظ السماوات والارضین. الصلاة والسلام على جميع الانبیاء والمرسلین سیما على خاتمهم و افضلهم محمد و صلی الله علی محمد و آل محمد و على اهل بیته الطیبین الطاهرین المعصومین الهداة المهديين وخيرة الله الأنجبين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في قرآنه الكريم وفيصله العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتوكل على الله فهو حسبه. صدق الله العلي العظيم و صدق رسوله النبی الکریم. ضمن عرض تسلیت و تعزیت به مناسبت ایام سوگواری و عزاداری اهل بیت عصمت و طهارت و همینطور ایام شهادت جانکاه و مظلومانه سید الساجدین امام العارفین زین العابدین علیه السلام، که بنابر یک روایت دیروز بود و همینطور مقدم شما گرامیان را گرامی می‌داریم بر این ضیافت، بر این سفره عبادی و مکان مقدس نماز عبادی سیاسی جمعه. انشاءالله دعای خیر ولی نعمتمون بدرقه زندگی یکایک شما مؤمنین نمازگزار و اعم از پدران، جوانان، نوجوانان، خواهران و مادران و بدرقه زندگی امام جمعه محترم این جایگاه قرار بگیرن در سایه لطف اون حضرت تو و همه با عافیت زندگی کنیم. اولتر از همه توصیه می کنم و سفارش می کنم خودم را از همه بیشتر و شما مؤمنین نمازگزار را بر رعایت تقوای الهی و توفیق رعایت تقوای الهی را از خداوند بزرگ برای همه مسئلت می کنم. تقوایی که پیغمبر اکرم فرمود: من رزق تقا فقد رزق خیر الدنیا والآخره. کسی که رزق و روزی معنویشان تقوای الهی باشد، او در واقع خیر دنیا و آخرت، سعادت دنیا و آخرت شامل حالش شده است و از خیر و سعادت دنیا و آخرت بهرمند است. خدای سبحان انشاءالله این توفیق را و این خیر دنیا و آخرت را برای همه عنایت کنند. معمولا وقت صحبت از رزق و روزی می شود، ذهنها، قضاوتها و معکولات و ملبوسات و تجملات زندگی حد اکثرش به مادیات توجه می کنند. اما اینو عرض کنم که بالاترین رزق و بهترین رزق، رزق و روزی روح است، رزق و روزی جان آدمیت است که بدون شک
نماز عبادی و سیاسی جمعه از مهمترین رزق الهی و از ارزشمندترین رزق الهی است و یکی از اون رزق ارزشمند الهی تقواست که پیغمبر اکرم او را به خیر دنیا و آخرت تشبیه میکنه و معرفی میکند. خدای سبحان انشاءالله توفیق را برای همه عنایت کنن بتوانیم با تقوای الهی زندگی کنیم و در جمع متقین قرار بگیریم. هفته گذشته بحث را در جمع شما نمازگزاران عزیز مطرح کردم تحت عنوان عوامل عزتمند شدن در زندگی ما. استفاده هایی کردیم از مکتب عزیز و انسانساز عاشورای حضرت ابا عبدالله الحسین و روایات اسلامی ما و فرمایشات قرآن کریم. این بحث را لازم می دانم در خطبه اول دنبال روی کنم و نکات را در این راستا تحت عنوان عوامل عزتمندی جامعه و افراد و در کل توده‌های بشری خدمت شما نکات را عرض کنم. یکی از عوامل عزتمند شدن انسان‌ها بحث توکل به خداست که هم در لسان قرآن خیلی زیبا معرفی شده و من یتوکل علی الله فهو حسبه. کسی که توکل به خدا دارن همین صفت توکل او را کافی است، بسنده میکنه، گارانتی میکنه، تضمین میکند سعادت و عزتش را. و هم در فرمایشات حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام زیبا آمده، حضرت یک وصیتی دارن به برادرش محمد حنفیه، میفرماید هذا وصیت الیک یا اخی، این وصیت من است. وصیت از علامت مؤمن است که آدم راجع به ماترکش، دار و ندارش، بود اقتصادی زندگیش توصیه ای داشته باشه، وصیتی داشته باشه. از علامت مؤمن، از علامت خیراندیشی و تدبیر انسان در زندگی است. حضرت ابا عبدالله الحسین هم وصیت داره، میفرماید یا اخی و ما توفیق الا بالله علیه توکلت و الیه انیب. ای برادرم، هر قدر من در زندگیم موفقیت میبینم، موفقیت حضرت ابا عبدالله امروز شهره آفاق است، جریان عاشورایش، بالندگیش، عزت و فداکاری و ایثاری که در این مکتب صورت گرفته، دوست و دشمن در برابر این توفیق، در برابر این نصرت، در برابر این عظمت سر تعظیم داره. هر قدر توفیقی است الا بالله علیه توکلت. من حسین در تمام سختی ها و گرفتاری های زندگی بر خدای سبحان توکل میکنم و الیه انیب، بازگشت من، رجوع من به سوی خدای سبحان خواهد بود. اینجا اون بعد نگاهی به معاد، نگاهی به سیر نهایی بشر را خدا حضرت ابا عبدالله الحسین خدای سبحان می داند و بازگشت به سوی خدای سبحان می داند. حضرت امام زین العابدین می فرماید من صبح عاشورا شاهد نجوا و حرفهای خصوصی پدرم حسین بودم که با خدایش نجوا می کرد. در جمع فرمایشاتش این جمله بود: اللهم انت ثقتی فی کل کرب. خدایا تو پناهگاه من و تکیهگاه من و امید منی در همه سختی ها. سختی های میدان کربلا خیلی بالا بوده، راجب موقع پایان آمدن کاروان حسینی در بعض مقاتل آمدن
که یک غم بزرگ و یک غصه بزرگ و یک گرفتاری عظیم این کاروان به خود احساس کردند. زینب کبرا سلام الله علیها به خود احساس کردند. حضرت ابی عبدالله به خدایش پناه بردند، خدایا من پناه میبرم از گرفتاری ها و مشکلات این زمین. در این فرازم صبح عاشورا حضرت ابی عبدالله یاد میکنه و انت رجائی فی کل شده، خدایا تو تنها امید منی در همه گرفتاری ها و سختی های روزگار. و انت ولی فی کل امر، ولی من، صاحب اختیار من و فرماندار من خدای سبحان است در تمام امورات زندگی. میبینیم که در جریان این مکتب پویا و ارزشی حضرت ابو عبدالله الحسین بحث توکل به خدا و سپردن زمام امور به خدای سبحان نقش اساسی و نقش کلیدی را ایفا می کند. در قرآن کریمم بحث توکل خیلی زیبا مطرح شده. یک بخشی از قرآن کریم را قصه ها و جریان ها و داستان های امم گذشته و ملت های گذشته تشکیل می دن و قطعا اینا هدایتگری های بزرگی داره، درس های بزرگی داره. هست اندر صورت هر قصه خردبینان راز معنا حصه اصلا جریانات عادی زندگی بشر آموزندگی های خود داره، چه رسد به جریان ها و داستان های قرآن کریم. یکی از این داستان هایی که به پیغمبر بارها سفارش میشه جریان حضرت ابراهیم است. وذکر فی الکتاب ابراهیم، ای رسول من جریان ابراهیم موحد و جریان خلیل الرحمن را تذکر بدی، برای مردم برسان و برای پیروان قرآن بازگو نما. ابراهیم خلیل جریان هایی داره. یکی از جریان های مهمش که در قرآن کریم سوره انبیا یک قسمتش آمده است، اون بحث بت شکنی حضرت ابراهیم است که از روز تعطیلی استفاده کردن و بت ها را شکستاندند و بالاخره بعد از جریان های طولانی و مفصل وقتی اینا اطلاع پیدا کردند که کار ابراهیم است، فرمان نمرودیان صادر شد، قالوا حرقوه وانصروا آلهتکم ان کنتم فاعلین، سوره انبیا آیه 68. ای مجموعه بت پرستان، اگر غیرتی دارین، اگر همتی دارین، اگر بنای دفاع از خدایانتان دارین، کاری انجام بدین. این دشمن بزرگ را باید از سر راه برداشت. یک همچون فرمانی صادر شد، همه شروع کردن به جمع آوری هزم. در بعض روایات آمدن که یک بسیج عمومی صورت گرفت که یک ماه پیر و جوان، زن و مرد، کوچک و بزرگ هزوم جمع آوری کردن برای آتش زدن خلیل الرحمن. نقل از فخر رازی وجود داره، میگن نحوه بسیج عمومی به گونه ای بود که ان المرأه لو مرضت قالت عافانی الله لاجعلن حطبا لابراهیم. هرگاه یک پیرزنی به یک مریضی مبتلا میشد با خودش نظر میکرد، تعهد میکرد که من از این وضعیت بهبود پیدا کنم، محض اینی که انرژی گرفتم و توان پیدا کردم یک مقدار هزوم جمع‌آوری میکنیم برای سوزاندن بدن ابراهیم. خب بعد میگه که ونقلوا له الحطب فی الدواب 40 یوما، 40 روز. در اون نقل قبلی یک ماه، در این نقل فخر رازی 40 روز مردم بسیج عمومی شدن، نزوراتشان، انرژیهاشان را، حتی شفای مریضیشان را در سایه جمع‌آوری هزوم برای سوزاندن ابراهیم خلیل به مصرف رساندن. بعد امام صادق علیه السلام می‌فرماید، می‌خوام بحث توکل از دیدگاه قرآن برای شما عرض کنم. امام صادق علیه السلام فرمود لما جلس ابراهیم فی المنجنق، شعله از بس بالا بود،
پرنده های صحرا اونجا گذر نمی توانست. خودشان هم جرأت نتوانست ابراهیم را در بین آتش پرتاب کنه. شیطان به صفت انسان آمد، منجنق را درست کرد، در اختیار اینا قرار داد، حضرت ابراهیم در بینش گذاشت. و اراد و ایرمو بهی فی النار، اینا تصمیم گرفتن که خلیل الرحمن را در بین آتش پرتاب کنن. اتاه جبرائیل، حضرت جبرائیل امین از آسمان نازل شد. فقال السلام علیک یا ابراهیم و رحمت الله و برکاته، درود و سلام خدا بر تو باد ای ابراهیم خلیل. علک حاجتون، حاجتی، گرفتاری، خواهشی، تقاضایی از من جبرائیل نداری؟ بزرگترین مخلوق این عالم حضرت جبرائیل است. فقال اما الیک فلا، ای جبرائیل ممنون احسانت، ممنون همکاریت، من ابراهیم از تو تقاضای همکاری ندارم، تقاضای کمک ندارم. بزرگترین موجود عالم خلقت اینطوری جواب میده. فقال جبرائیل فاسأل ربک، ای ابراهیم وقتی همکاری های ما را قبول نداری از خدا تقاضای کمک کن، داری آتش میگیری، داری میسوزی، داری نابود میشی. حضرت ابراهیم خلیل فرمود فقال حسبی من سؤالی علمه بحالی، از داد زدن و فریاد زدن و کمک خواستن و امثال اینا کار ساخته نیست، اصلا نیازی به این برنامه ها نیست. همینی که من در محضر خدایم، خدا داره میبینه، همینی که در دایره علم الهی قرار دارم، او سوزاندنم را میبینه، سوختنم را تماشا میکنه، برای من کافیست دیگه. هم سؤال، هم تضرع، هم زاری است، هم خدای سبحان میتونن کاری بکنن. ملا احمد نراقی این جریان را به شعر در آورده، میگن که چون رها از منجنی قامت خلیل، آمد از دربار عزت جبرائیل. گفت حلک حاجتون یا مجتبا، گفت اما منک یا جبریل لا. همون ترجمه حدیثی را که کردیم، من ندارم حاجتی با هیچ کس، با یکی کاری من افتاده است و بس. از یک منبع انرژی میگیرم، از یک منبع تقاضا و همکاری میکنم که او خدای سبحانه. اشعار دیگری هم در وسطش است. گفت با او جبرائیل ای پادشاه، پس زه هر کس باشدت حاجت بخوا. وقتی نصرت ما را قبول نداری، همکاری ما را قبول نداری، از همون ذاتی که میخوایی کمکت کنه تقاضای کمک کن. گفت اینجاست نامحرم مقال، علمه بالحال حسبی بالسؤال. من چرا در جمع نامحرمان موجود بالا را به زبانم بیاورم، خدای سبحان را به زبانم بیارم؟ حیف از نام نامی پروردگارم را در جمع نامحرمان زمزمه کنم. گر سزاوار من آمد سوختن، لبز دفع او بباید دوختن. اگه من مستحق آتشم باید بسوزم. ور نخواهد سوزد اون شه پیکرم، هم نسوزاند به آتش گردرم. این باور دارم که اگر این بدن لیاقتی سوزاندن نداره، در قعر آتشم حمایتم میکنه، حراستم میکنه. اون چه داند لایق من آن کند، خواه و ایران خواه آبادان کند. این توکل ببین، امام صادق علیه السلام ادامه این آیه قرآن میفرماید اونجا فرمان نمرودیان بود، قال حرقوه و انصروا آلهتکم ان کنتم فاعلین. در ادامه این دستور، دستور قرآنی است، آیه 69 این سوره، و قلنا یا نار کونی و برد و سلاما علی ابراهیم، ای آتش سرد و گوارا باش برای خلیل من ابراهیم. امام صادق علیه السلام فرمود لو لم یقل سلاما لأهلکه بردها. اگر خدای سبحان فقط به آتش میگفت ای آتش سرد باش، کلمه سلام رو نمیگفت،
آدم در یک هوای معتدل خوبتر نفس میکشه، خوبتر زندگی میکنه. خیلی سرد باشم آدم اذیت میشه، خیلی گرم باشم. این مزاره های اصیل این شهر، شهر پکه و پستین، میگه گاهی اوقات بالاخره گرماش، گاهی اوقات سردیش. امام صادق علیه السلام فرمود لولم یقول سلاما، اگر کلمه سلام به این جمله الهی اضافه نمیشد لأهلک و بردها، اون سردی آتش بدن ابراهیم اذیت میکرد و از بین میبرد و نابود میکرد. توکل چی میکنن؟ این بزرگترین عزت و اقتدار حضرت ابراهیم خلیل است که در سایه توکلش به نمایش گذاشته میشود و از او استفاده میشود. دومین عامل توکل در زندگی بشریت انس و ارتباط با قرآن است که هم در جریان عاشورا خیلی برجسته است، هم در فرهنگ قرآن و هم در فرهنگ روایات اسلامی ما. صلوات بر محمد بفرمایید. امام سجاد علیه السلام فرمود شب عاشورا شاهد نیایش ها و راز و نیاز پدرم بودم. یک بخش از فرمایشات و نیایش های اون حضرت این بود: اللهم اینی احمدک علا ان اکرمتنا بالنبوه و علمتنا القرآن. خدایا من حمد و سپاست می کنم و شکرگزاریت را به جا می آورم. از بزرگترین عبادات و مسئولیت بندگان مسئله شکرگزاری است. به پاس دو تا نعمت خیلی کلیدی و اساسی، یک علا ان اکرمتنا بالنبوه، تاج افتخار نبوت و رسالت را در ما و در خاندان ما قرار دادی. یکی از اساتید اخلاق ما می فرمود نعمت ولایت و نعمت اهل بیت و ولایت مداری می طلبد که آدم تا دامنه قیامت شکرگزارش باشد و قدر این نعمت را، قدر این بستر را، قدر این سفره را بدانند که ما در مسیر اهل بیت گام برمی داریم و از مسیر اهل بیت خلاصه در این مسیر نفس می کشیم. به پاس دوم و علمتنا القرآن، خدایا امام حسین میفرماید بناس درس عزت از مکتب عاشورا بگیریم، من سپاسگزارت هستم، حمد و ثنایت را میکنم به پاس اینی که به ما علم قرآن را آموختی و ما در مسیر قرآن قرار داریم. قرآن نقشش در زندگی خیلی حیاتی است، خیلی کلیدی است، اما متاسفانه برخورد ما با قرآن اونطوری که باید باشه نیست. قرآن کتاب زندگی است، قرآن کتاب تفکر است، قرآن کتاب تذکر است. جناب سلمان می‌فرماید گذرم به یک بازار افتاد، به یک گوشه آهنگران داشت وسایل و ابزار آهنی درست می‌کردند، بیل و کلنگ و داس و امثال اینا. دیدم یک جوانی به زمین غش کرده، همه اطرافش جمع، یکی مجنون میگن، یکی خلاصه میگن در حال غشوه هست، یکی هم خلاصه قضاوت های دیگری دارن. سلمان میگه بالای جوان آمدم دیدم چشماش باز در حالت عادی است. گفتم جوان چی شده؟ همه را اطراف خود جمع کردی. فرمود سلمان من هوشیارم، نه مجنونم، نه جن زدم، نه گرفتاری دیگه دارم. وقتی آمدم به این بازار آهنگران یک دفعه بیاد یک آیه از قرآن افتادم که میفرماید فالذین کفروا قطعت لهم ثیاب من نار. اون کسانی که مسیر کفر را انتخاب میکنن خدا لباسهای از آتش برایشان برش زده و قطع کرده است. برایشان آمادگی است، برش زدگی است. مهمترین مهارت یک خیاط بحث برش زنی است دیگر. اگر برشش مناسب باشه لباسم منظم میآید، درست میشه. اینجا میگه که قطع لهم ثیاب من نار، برای کسانی که منحرف شدن از مسیر حق لباسهای آتشین برش زده شده و در نظر گرفته شده.
یسب من فوق رؤوسهم الحمیم، از بالای سر منحرفان آب داغ ریخته می شود. یظهر به ما فی بطونهم والجلود، تمام محتوای شکمش می سوزد، پست بدنش می سوزد. و لهم مقامع من حدید، برای اینا گرزهای آهنین در نظر گرفته برای مجازاتشان و برای عذابشان. این آیه را من از بازار آهنگران بهش رسیدم و توجه کردم که این حرارت با آهن چی میکنه و او حرارت جهنم با بدن انسان جهنمی چی میکنه. هر گوشه قرآن موعظه هست، هر گوشه قرآن درس است. امیر بیان در خطبه 198 داره قرآن معرفی میکنه. چند فرازش خیلی مختصر اشاره کنم. میفرماید ثم انزل علیه الكتاب، خدای سبحان ارادهش به این تعلق گرفت که کتاب را به نام قرآن برای پیامبرش بفرستن. اینا چی ویژگی داره؟ حدود 40 تا ویژگی را قرآن ناطق برای قرآن صامت معرفی میکنه. حیف آدم قرآن را از زبان علی نشنوه، حیف است آدم برای معرفی قرآن سراغ غیر قرآن ناطق بروند. نورن لا تطفع مصابیحو، قرآنی که یک نورانیتی دارد که هیچگاه این نورانیت خاموش شدن ندارد. یک ترجمه ظاهریش است. وقت به این نظام طبیعت نگاه کنین، کل ابزار نورافکن عالم اگر آبی است، اگر آفتابی است، اگر توسط چارج نور تولید میکنه، منبع نور عالم طبیعت خورشیده. ولی طبق بیان قرآن روزگاری فرا میرسه که این خورشید نورافکن نورش را از دست میده، این منبع تمام میشود، این ذخیره نور تمام میشه. اذا الشمس کورت، زمانی که خورشید نورش رو از دست میده کم نور میشه. ولی علی چی میگه؟ نورن لا تطفع مصابیحو، نورانیت قرآن تا دامنه قیامت محفوظ است و هیچگاه خاموش شدن نداره. و بحرن لا یدرک قعره، قرآن یک دریایی است که ته اون و قعر اون روشن نیست برای کسی. بزرگترین شناگران عالم بخواد قعر قرآن را و ته قرآن را به دست بیاره، ناکام و مایوس می شود و به جایی نمی رسند. و منهاجا لا یذل منهجه، راه بزرگی است، منهج بزرگی است که رونده و سالک اون را ناامیدی و گمراهی تهدید نمی کنند. در سفرهای بزرگ کشوری و فراکشوری انسان ها نیاز به رهنما دارن، نیاز به راهبلد دارن، و بیشترین نگرانی آدم هم از خود همین راهبلد است که مبادا خیانت کنن، مبادا به کام دزد بدهند و امثال اینا. ده ها نگرانی دیگر در سفرهای بزرگ آدم تهدید میکنه. ولی امیر بیان میفرماید این یک راهی است، یک روشی است، یک منهجی است که لا یذل منهجه، رهرو و سالک اون به گمراهی مبتلا نمی شود. و فرقانا لا یخمد و برهانو، قرآن یک فرق گذارنده است بین حق و باطل. دنیای شهادت در محاکم و در قضاوت ها بزرگترین و کلیدیترین نقشه را بازی میکنه، ولی خود همین بحث شهادت افتضاح شدن، رسوا شدن، بر اساس قومیت، بر اساس فرد، بر اساس ده ها معیارهای دیگه شهادت ارائه میشه، حق ناحق میشه، مسیر منحرف میشه. اما قرآن رو میفرماید شهادتش یک برهان است، فرقگذاریش یک برهان است که هیچگاه به سوی غیر حق منحرف نمیشود. و تبیانا لا تهدم ارکانو، یک بنای است، یک ساختمان است که خراب شدن نداره. خانه در زندگی انسان ها و ساخت منزل یک اصل، از خیمه ها گرفته تا ساختمان های بزرگی با پایه های مستحکم. ولی یک چیز مشترکه که همه اینا خراب شدنی است، ویران شدنی است. ولی قرآن کریم یک ساختمان است که هیچگاه ارکانش متزلزل نمی شود، خراب نمی شود. و شفاء لا تخشا اسقامو،
یک نسخه شفابخشی است که هیچگاه مریض او احساس ناراحتی و احساس درد و احساس نگرانی نمی کنه. بزرگترین جراح دنیا وقتی میخواد مریض را عملیات جراحی کنه شستش میگیره، تاییدش میگیره. یعنی چی؟ یعنی من مطمئن نیستم که دوباره این مریض بلند بشه و سالم بشود و یه عملیات موفقانه اجرا بشه. ولی دستگاه شفا بخش قرآن با دنیای اطمینان امیرالمؤمنین میفرماید و شفا ان لا تخشا از قامو، یک شفایی است که هیچگاه مرضش احساس ترس و وحشت و خشیت نمی کنه. شاهد بحثم و عزن لا تهزم و انصارو، یک عزت است قرآن. قرآن عزت جوانا، عزیزان نمازگزار، قرآن عزتی است که هیچگاه روی شکست و خاری را انصار و اعوان قرآن نمی بینن. مهمترین بخش عزت عاشوراییان اون انس با قرآنشان بوده. اگر رهبر عاشورا کنج تنور قرآن میخواند، نوک نیزه قرآن میخواند، در مجلس نامحرمان قرآن میخواند، اینا تصادف نیست، اتفاقی نیست. اون بالاترین انس با قرآن که مایه عزت عاشوراییان و اقتدار مکتب حضرت ابو عبدالله قرار گرفت در سایه قرآن کریم بوده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله و على آله آل الله، سیما على ابن عمه و وصیه و خلیفته امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه الصلاة والسلام و على بنته سیدت نساء العالمین فاطمه الزهراء سلام الله علیها و على سبتیه امامه الهدى الحسن والحسین سیده شباب اهل الجنه و على علی ابن الحسین و محمد ابن علی و جعفر ابن محمد و موسى ابن جعفر و علی ابن موسى و محمد ابن علی و علی ابن محمد والحسن ابن علی والحجة القائم المنتظر روحي وأرواح العالمين له الفداء اللهم عجل فرجهم فرج الحجة. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. یک بار دیگر شما مؤمنین نمازگزار و مهمانان سفره نماز عبادی سیاسی جمعه را توصیه می کنم، از همه بیشتر خودم را توصیه می کنم به رعایت تقوای الهی، تقوایی که مولای متقین فرمود ان التقوى منتهى رضا الله من عباده، تقوا آخرین درجه رضایت خدای سبحان از بندگانش هست و حاجته من خلقه و بزرگترین خواست خدای سبحان از مخلوقاتش هست. فاتقوا الله الذي ان اسررتم علمه، پس تقوای الهی را پیشه کنید که اگر این تقوا را در عالم ظاهر رعایت کردید، در عالم سر و خفا انجام دادید، خدای سبحان میداند نیتها را، میداند تصمیمها را، میداند. و ان اعلنتم کتبه، اگر علنی تقوای الهی را انجام دادید، کار خیر را علنی انجام دادید، خدای سبحان ثبت و ضبط میکنه. از خدای سبحان توفیق رعایت تقوا را هم در جمع، هم در فرد، هم در خفا، هم در ظاهر
برای همه ما از خدای سبحان آرزو میکنم. خدای سبحان انشاءالله توفیق رعایتش را برای همه ما مرحمت بفرمایند. خطبه دوم را که مناسبت امروز باشه اختصاص میدم به بررسی بعد عبادی زندگی حضرت امام سجاد زین العابدین. مسئله عبادت و بندگی یک صفتی است که با نام نامی زین العابدین گره خورده است، با نام نامی امام سجاد علیه السلام گره خورده است. نمیشه آدم نام امام زین العابدین را به زبان بیارن اما صفت عبادت و خداپرستی اون حضرت در ذهن آدم مجسم نشود. هم در بخش کیفیت هم در بخش کمیت امام زین العابدین یک کتاز میدان عبادت بوده. تا اونجایی که حضرت فاطمه سلام الله علیها، کسی به نام حضرت فاطمه دخت امیرالمؤمنین، از شدت و از توجه بیشتر حضرت زین العابدین به عبادت نگران میشه، مضطرب میشه، مبادا آسیبی ببینه، مشکل متوجه اون حضرت بشه، جناب جابر را فرستاد که برود نزد امام سجاد که قدر از عباداتش را کمتر بسازن. جابر آمد احساس نگرانی دختر امیرالمؤمنین را به حضرت امام سجاد رسان، برایشان استدلال کرد. بهشتی که برای شما و دوستان شماست، جهنم که برای دشمنان شماست، برای چی اینقدر شب و روز خود را در مسیر عبادت آزار و اذیت میدهی؟ حضرت فرمود یا جابر، تو مگر از یاران رسول الله نیستی؟ خودت عبادات پیغمبر شاهدی با اون تضمین الهی که داره پیغمبر، لیغفر لک الله ما تقدم من ذنبک و ما تأخر، در شأن پیغمبره. ای پیغمبر، من پروردگار تمام لغزش های گذشته و آینده اد را بخشیدم، ولی بازم پیغمبر عبادت خدا را می کرد و خیلی زیاد خود را در مسیر عبادت پروردگار قرار می داد. وقتی از رمز و رازش سوال می شد، حضرت جواب می داد افلا اکون عبدا شکورا، آیا نباید من به پاس نعمتهای پروردگار شکرگزار باشم؟ اون وظیفه اساسی که بنده باید از خودش اجرا کند و انجام بدهد. با این بیان جابر را پیشنهادش را قبول نمی کنند و با همون روند عبادی خودش ادامه می دهند. مناسب می دانم بعد عبادی زندگی امام سجاد را با یک بیان از امام باقر علیه السلام خدمت شما عرض کنم. حضرت در یک روایتی می فرماید کان علی ابن الحسین یسلی فی الیوم و لیلت الف رکعت. امام زین العابدین در یک شبانه روز 1000 رکعت نماز به جا می آورد. بحث عدد خیلی مهمه. بعضی ها با عدد برخورد سلیقه‌ای می کنن، میگن در مسیر عبادت عدد چیزی نیست. نه، عددم خیلی مهم است، عددم خیلی مهم است. یک کسی دو تا یتیم همسایه رو سرپرستی میکنه، یک کسی دارالایتام داره، ده ها صد ها یتیم را میرسن و به اونها رسیدگی میکنه. خیلی مهمه. 1000 رکعت نماز در شبانه روز، کما یفعل امیر المؤمنین. یه وقتی دیدم شبهات های خیلی زیادی در مسیر عبادت امام زین العابدین و جد بزرگش حضرت امیرالمؤمنین نهفته است. این پیامش اینه که حرکات بزرگان، رفتار بزرگان اثرات فوق العاده در نسل ها داره، در فرزندان کوچک داره. عدد را تقلید میکنه، کمیت را تقلید میکنه، کیفیت را تقلید میکنه. اگه تقلید مثبت باشه در یک خانواده خیلی ارزش های بالایی داره که حالا وارد این بحثا خیلی نمیشوم. شاید دقیقه خلاصه یک استبعادی در بعضی روایات استدلال ها صورت میگیره، هم در فضای مجازی هم در فضای حقیقی. میگه 1000 رکعت نماز مگه در یک شبانه روز میشه؟ حالا یک محاسبه عادی که من کردم، 1000 رکعت شاید 1000 دقیقه وقت در بر بگیره. شبانه روز ما 1440 دقیقه هست، 440 دقیقه هنوز اضافه میمانه. بعد
این 440 دقیقه 7 ساعت و 20 دقیقه میشن. میشه حضرت این بخشی از کارش را نسبت به امور اجتماعی و مردم و سیاست و تدبیر و که البته زمینه این کارام با محرومیت هایی که بر حضرت اعمال کرده بود، با تهدید هایی که بر حضرت اعمال میشد، خیلی بستر و زمینه هم نداشت. به هر حال این روایت بحث کمیت عبادت حضرت زین العابدین را نشان میدهد. یک بخش دیگر این حدیث میفرماید و کان اذا قام الی الصلاه لونه لون آخر. حضرت در موقع نماز یک رنگ دیگری به خودش میگرفت. این اخلاص اون حضرت را در مسیر عبادت اخلاص غوغا میکنه. الاخلاص سر من اسراری استودعت قلب من يحب من عبادي. خدای سبحان میگه من اخلاص را به هر کسی نمیدم، یک سر، یک راز از رازهای من است. و کان قیامه فی صلاته قیام عبد ذلیل بین یدی ملک جلیل. توجهی به معبود یکی از ارکان مهم عبادته. کی را عبادت میکنیم؟ ایاک نعبد، از کی داریم عبادت را در اختیارش قرار می دهیم؟ ایاک نستعین، از کی داریم امداد می جوییم؟ اهدنا الصراط المستقیم. این مسئله توجه به معبود در عبادت زین العابدین خیلی برجسته بود. و کان یصلی صلاة موضع یرا انه لا یصلی بعدها ابدا. نماز خواندن حضرت به گونه ای بود که اون لحظه های سلام دادن فکر میکردی آخرین نمازهاش را با خدای سبحان داره ارائه میکند، آخرین نمازهاش را با خدای سبحان تسلیم میکند. معمولا حرفای اخیر خیلی مهمه، خیلی کلیدی است. هر نماز زین العابدین را وقتی مشاهده میکردی فکر میکردی با خدا داره وداع میکنه، با خدایش داره حرفای اخیرش را میزنه و نهایت اخلاصش را داره با خدای سبحان در میان میگذارند. و یکی از شاخصه هایی که اشاره مختصر کرده باشم بحث توجه اون حضرت به عملگرایی و دوری از شعارگرایی بوده. این هم در بعد عبادی هم در بعد غیر عبادی خیلی مهم است. یکی از مهمترین مشکلات جهان بشریت امروز فاصله بین حرف و عمل است. در سمینارها، در مناظرات، در مباحثات، در کانفرانس های عمومی بین الدولی و بین المللی مسابقه است برای خوب حرف زدن، درست حرف زدن، جامع حرف زدن و بشری حرف زدن و دفاع از ارزش های انسانی یک مسابقه بزرگ است. ولی وقتی پای عمل به میان میآید خیانت ها آشکار می شود، نیت های شوم برجسته می شود، هدف استکبار طلبی تبارز می کنه، حریم ها دریده می شود، ظلم و ستم ها برجسته می شود، به مظلومین عالم ظلم و ستم می شود، قوانین جنگی نقض می شود و ده ها ستمی که امروز جهان بشریت را تهدید می کنه همه در میدان عمل است. همه در میدان عمل است. امام سجاد علیه السلام فرمود اینی لا احب ان ادو علی العمل، خب اینی لا احب ان ادو مع علی العمل و این قل. من خیلی دوست دارم که مداومت به عمل داشته باشم، در میدان عمل بدرخشم، در میدان عمل برجسته باشم، ولو این که این عمل خیلی اندک و ناچیز باشه. عملگرایی در زندگی یک اصله. قرآن کریم با لحن تهدید میگن لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ كَبُرَ مَقْتًا عِنْدَ اللَّهِ. چرا به حرفایی که عمل نمی کنین زبان گستاخی می کنین و به زبانتان میارین؟ این نزد خدای کریم خیلی زشت است. یک رسالتی هم به پیروان مکتب خودش حضرت زین العابدین میدهد، میفرماید که ان ابغض الناس الی الله من یقتدی بسنت امام ولا یقتدا باعماله. بدترین افراد جامعه کسانی است که به گفتار امامش اقتدا کنند. آقا گفتار معصومین
یکی از ائمه ما حالا یاد ما نیست میگن که هر کسی زیبایی های کلام ما را بشنود لتبعونا، ما را متابعت میکنن. دنیا در برابر فصاحت و بلاغت امیرالمومنین سر تعظیم داره، ولی اون چی که مهم است میدان عمل است. بدترین انسان ها در محضر خدای سبحان کسی است که اقتدا به سنت امامش داشته باشند اما اقتدا به عمل امامش نداشته باشند. این شعار بزرگ طلایی است که از حنجره رسای پیامرسان عاشورا و مدافع و پاسبان عاشورای حضرت ابو عبدالله الحسین ثبت تاریخ شده است و بر زندگی بشریت نورافشانی می کند و همه از او دارن استفاده می کنند. محرم با تمام مصائبش، با تمام غمهایش دارد تمام می شود. در مثل دو سه روز بعدی مصائب شام شروع می شود. اون روزه ای که حضرت زین العابدین وقت بنا شد در مدینه روزه بخواند، سه بار صدایش را بلند نبود، امان از شام، از شام، از شام. این جریان شام چی بودن؟ در شام چی گذشت بر امام سجاد و اهل بیت حضرت ابو عبدالله الحسین؟ جریان مجلس یزید در شام چی بوده؟ آوردن یک تناب، آوردن این نانجیبان یک طرف تناب را به گردن زین العابدین بستن، یک سر تنابم به بازوان خسته و آزرده زینب بوده، وسط تناب حلقه های کوچک به گردن دختر بچه های کوچک بوده. زین العابدین سفارش میکرد بزرگترا گام هایتون را کوچک بردارین، آخر دختر بچه ها پایش آبله داره، توان را رفتن نداره، اگر بچه کوچیکی به زمین میافتاد دیگه دست سالمی نبود، دست بازی نبود که این بچه ها را از روی زمین بردارن. این مصائب شام بود که آقا زین العابدین نزدیک 40 سال گریه می کند. اگر مذبوحی را می بیند گریه می کند، اگر طفل شیر و خار را می بیند گریه می کند. تا اشک است در بصرم گریه می کنم، با این توان مختصرم گریه می کنم، تنها نبا دو چشم ترم گریه می کنم، با خون مانده در جگرم گریه می کنم، رنگم زمان دیدن مذبوح می پرد. آفرین به اونایی که پای روزه بزرگ شدن، آفرین به اونایی که رمز و راز روزه را می دانه. زین العابدین میگه رنگم زمان دیدن مذبوح میپرد، یا لحظه ای که طفل گلوبند میخرد، یا مادری که کودک 6 ماهه میبرد، با هرچه هست دور و برم گریه میکنم، از خنده های هرمله زجر کشیدم، من عقیله را سر بازار دیدم، بر دردهای عمه قامت خمیده ام، بر غربت بزرگ حرم گریه میکنم. آقا اعلانات فاتحه میایه، نگاه میکنین بزرگ خاندان فلانی دارن دنیا را ودا گفته است، دل آدم میتپه، غصه آدم دوچندان میشه. ای بیت چی میگه؟ امام سجاد میگه اخیله بنی هاشم زینب بزرگ ما بود، یک وقت بزرگ من در بین نامحرمان دیدم، بر دردهای عمه قامت خمیده ام، بر غربت بزرگ حرم گریه میکنم، ناموس خود به ناقه عریان چی دیده است؟ آتش میان زلف پریشان چی دیده است؟ افتادنی قطار اسیران کی دیده است؟ عمریست با غمی سفرم گریه می کنم، عمریست با غمی سفرم گریه می کنم. صلی الله علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بر خاتم انبیاء محمد مصطفی صلوات الله علیه.